الو یا با کیانه کردای عزیز دیگه ببخشید وسط برنامه کنم سه گفتم یه ذره آها مرسی یک دو سه گفتم برای همه پدران و مادران سرزمینم یه جیغ بلند بزنید یک وایس نه گفتم یک دو سه یکی از اعماق تهش اینجا بره یه بار دیگه یک دو سه بره جیغ بلند الو یا بابا خانمای محترم صدا میاد همونجا وایسا
من پیرمردم یه بسایی از کدوم شهرهای ایران اینجا هستید کنار ما؟ شیراز دیگه کجا هستید؟ اما دیگه کدوم شهر هستید؟ کرمان. ماشاءالله کیانه کردای عزیز دیگه بچه ها این داد میزنی وزی هم چیزن ملن لوری میفهمن پردی هم بکنم پس این چیزا بلد اما دیگه ببخشید وسط با هم آکنم گلپایگان دیگه شما چشم کرمانچه شما هستید که کردای عزیز یه جیغ بزنن بسه جیغ نمیدن ما رو سرکار گذاشتید کردای عزیز یه جیغ بزنن نداریم شمالی ها یه جیغ بزنن یا خدا عزیزی شیرازی ها یه جیغ بزنن شیرازی ها یا خدا اینا شیرازی پر انرژی هنا جنوبی ها یه جیغ بزنن نداریم شمال غرب مشهد دیگه خدمتتون عرض کنم که سیستان و بلوچستان یه جیغ بزنن بزن دنده دو گلپایگانی یه جیغ یه تنه جور همه رو کشیدن ها آذری های جیغ ماشاءالله بریم اول سمت آذربایجان هوام گرمه عروسکام سنگین انرژی دستای شما به ما میگه که چقدر ما باید اینجا انرژی بذاریم یه جیغ بلند